ابتدا برنجتون رو بشورید و برای 1-2 ساعت بذارید خیس بخوره. نیازی به اضافه کردن نمک نیست. سپس پیازا رو توی قابلمه‌ای که تقریبا روغن زیادی توش ریختین کاملا سرخ و طلایی و کریسپی بکنید. بعد از طلایی شدن پیازها اونا رو روی یه دستمال کاغذی حوله‌ای برداشته و کنار بگذارید. قابلمه‌ای رو پر آب بکنید و بذارید تا جوش بیاد. بعد از اینکه آب جوش اومد حدود 1 قاشق غذاخوری نمک به آب اضافه کنید. سپس آب برنج رو دور بریزید و برنج رو به آب جوش اضافه کنید. شعله رو کم نکنید. بذارید با شعله بالا برنج حدود 5 الی 10 دقیقه بجوشه تا زمانی که برنج نیم پز بشه. سپس برنجتون رو آبکش کنید و کنار بذارید. داخل کاسه ماست رو اضافه کنید. مقداری ماست رو بزنید تا 1 دست بشه. سپس سیر و زنجبیل رنده شده رو اضافه کنید. پودر فلفل قرمز رو اضافه کنید. زردچوبه رو اضافه کنید. پودر جوز هندی و یا همون ناتمگ رو اضافه کنید. دونه های زیره رو اضافه کنید. پودر گرم مساله رو اضافه کنید. تکه های هل، چوب دارچین و میخک رو اضافه کنید. پسته خرد شده رو اضافه کنید و تمام مواد رو با هم مخلوط کنید. سپس پیاز داغمون رو که گذاشته بودیم کنار به مواد اضافه کنید و مخلوط کنید. تکه های مرغ رو سپس اضافه کرده به میزان لازم نمک بزنید. روغن رو اضافه کنید و تمام مواد رو کاملا با هم مخلوط کنید. سپس روی مواد رو بپوشونید و مواد رو برای 1 ساعت کنار بگذارید. چند قاشق از شیر رو به پودر زعفرون اضافه کنید و مخلوط کنید و کنار بگذارید. داخل تابه‌ای بزرگ و یا قابلمه‌ای بزرگ که نچسب باشه مخلوط مرغ رو به ته قابلمه اضافه کرده و کاملا صاف کنید تا کف قابلمه رو کامل بپوشونه. گیشنیز خرد شده رو اضافه کنید. همچنین نعنای خرد شده رو اضافه کنید. آب لیمو رو اضافه کنید. سپس برنج آبکش شده رو روی مرغ اضافه کرده و کاملا صاف کنید.
شیر رو روی مواد بریزید. سپس با یک قاشق از زعفرون و شیر مخلوط شده روی برنج بدید. دب قابلمه یا تابه رو بذارید و اجازه بدید 5 دقیقه با حرارت بالا مواد بپزه. بعد از اینکه 5 دقیقه تموم شد، حرارت رو پایین بیارین و اجازه بدین برای 20 دقیقه با حرارت پایین دم بکشه. بعد از 20 دقیقه یه شعله پخش کن روی گازتون بذارید و اجازه بدید 20 دقیقه دیگه با شعله پخش کن مواد کاملا دم بکشه. روی هم رفته 40 دقیقه. بعد از این مدت بریانی آماده سرو. کاملا گوشت مرغ پخته و نرم شده و این بریانی رو شما میتونید با ماست و یا ماست و خیار میل بکنید.